چون گذشتی ز کوهسار دیار، به تمندر بگو سلام ای کوه. در رد سبز باد و قله بلند، یاد دارم تو را مدام ای کوه. یاد دارم ز چشمه های تنت، رقص آب حیات جوشان را، و از فراز ستیغ سرکش تو، رعد مردافکن خروشان را. آنچه در کوه پایت داری، غار بی دیو و بی فرشته توست. وانچه از قله میتواند دید، درهای به سبز کشته توست. درهایی که دستهای فلک همه را کاشته زمرد رنگ، دستهایی که با هزار افسون گل حسرت نشانده در دل سنگ. یاد دارم به گرگ و میش هوا، نغمه کبک های خندان را، سبزه های ز ژاله گریان و درهای ز خنده لرزان را. سنگ های بلند قله تو خوشترین آشیان و جای من است. بند بند وجودم عاشق توست، سنگ سنگ تو جای پای من است. یاد داری در آن غروب چسان خسته بر ره درنگ می کردم، در پی رد پنجه های پلنگ با دل خیش جنگ می کردم. جستجوگر در آن غروب خزان، تنم آهسته گام بر می داشت، جای هر پنجه پلنگ آن روز تخم آشوب در دلم می کاشت. در پیش لابلای هر سنگی چشم من غرق در تماشا بود. در دل از شوق و بیم یافتنش، یاد داری مرا چه غوغا بود. تا شب آن روز رد پای پلنگ، سنگ تا سنگ کوه برد مرا. رد پای پلنگ خوشخط و خال، در دل شب به تو سپرد مرا. ناامید از خیال یافتنش، در دل آهنگ بازگشتم بود. از فراق ستیغ سنگ سرشت، پای لرزان به سوی دشتم بود. هر قدم در میان تاریکی، نصف عمرم به سنگ می چسبید. کورسوی چراغ چادر ایل، در کف پهن دره می لرزید. گامهای بلند آن روز آن شب، رفته رفته به نیمگام افتاد. دستهایم به پا کمک می کرد، آه صیادم به دام افتاد. از پی خود به هر قدم آن شب می شنیدم صدای پای را. هر دم از دور گوش می کردم نفس گرم آشنایی را. وای بر من، وای بر من، پلنگ یافته بود در دل کوه رد پای مرا. از پیم می خزید و می آمد تا بیابد به کوه جای مرا. با طبیعت نمی توان جنگید، آن شب این کار بی غرض می کرد. دست بازیگر طبیعت شب، صید و صیاد را عوض می کرد. پاسی از شب گذشته بود که من خسته پا طی راه می کردم. بی ثمر در سکوت ظلمت شب سنگ ها را نگاه می کردم. عمری آن شب گذشت بر من، تا نیمه جانی به خیمه ای بردم. تشنه و رنج دیده و خسته، هر نفس چند بار می مردم. چون گذشتی ز کوهسار دیار، به تمندر بگو که
باز آیم روزی از نو، ز پای دره تو بر ستیغ تو سرفراز آیم. به تمندر بگو که کوه بلند زندگانی و آرزوی من است. بر ستیغ بلند کوه شدن، بر ستیغ بلند کوه شدن، مرگ اگر در ره است خوی من است. تهران 1342 علیرضا شجاعپور و تهران 1403 حسن موگویی.